اینجا دخترای جوون خوشگل اومدن، واقعا پسرام همه 100% معمولی. خیلی جالبه. شوخی میکنم، دست بزن دیگه، داریم میخندیم با هم. چی بگم بابا این که اصلا اینقدر خودش از اول شب گرفته به جون خودم. تو یه جوری رفتار میکنی انگار تو به من محبت کردی که اومدی اینجا. آقای مکسوینی بنده اومدم، نگران نباشین، بفرمایید، خواهش میکنم بفرمایید. مهمونی که نیست، شما میدونم یک لول دیگه هستین، ایونی معمولی نیستین. چه میدونم 50 سال اینجا زندگی، چند سال زندگی میکنین؟ چه میفهمم، از قیافش میفهمم. اینجا وایسادم بوی شنیتسل میده، از اینجا حسش میکنم. بهش میگه نوشیدنی چی میخوای؟ میگه آب سیب گازدار بیار. ولمون کن بابا، ما دوغ میزنیم قربونت برم. امشب شب دوغیه.